قیمت اینه اون 50 میلیون. این چنده؟ اینا قیمت 30 میلیونه. نه همشون 30 تومن. این سه تا همه 30 تومن. داره دیگه. بله اینا هم مدل آیدن. برند زیگما. بعد این سینکه چنده در داره؟ این سینک دستاز زیگما قیمتش 20 میلیون تومن. 20 تومن. ضخامت ورقش فرق می‌کنه نسبت به سینک‌های دیگه. اینجا هم یه گازی داشتیم جالب بود به نظر. این چی؟ این هم خب یه طراحی خاصی که مختص برند زیگما. بله. این کارم قیمتش 15 میلیون تومنه. 15 تومن. این یکی؟ این هم همون قیمته. 15 تومن. بله 15. یه دونه هم داشتیم که گفتین 1 متر. این هم حالا شاید صفحه گاز شیشه‌ای تو بازار نبینین که طولش 100 سانت باشه. طولش 100. بله کلیداش کنار، شعله بزرگش هم در واقع کنار هستش. این هم باز مختص برند زیگما. بعد این القاییه گفتین؟ از این کارا دو مدل هست تو بازار. یه مدل هست القایی‌ها فقط با ظرف مخصوص خودشون کار میکنن. بله. ولی این مدلی که برند زیگما داره این خوبیش اینه که اصطلاحاً بهش میگن هالوژنی و با هر ظرفی کار نمیکنه. ظرف مخصوص با هر ظرفی کار میکنه. این مدل هالوژنیه. و درجه حرارتش هم حالت کلیدای اسلایدی داره. از زیاد و کم. درجه حرارت دقیقاً. از درجه حرارت کم شروع میشه به بیشترین قابل تنظیمه. این هم باز امتیاز این صفحه برقی. بعد این چنده؟ این هم باز یه طراحی مدل کرو که ست خودش هم سینک داره. این کارم قیمتش 15 تومنه. 15 تومن. تنوع کار زیگما توی گازوئود خب زیاد. بله. خب اینا قیمتاش هم میگیم به من؟ اینا برند گلس دیزاین ایتالیاست. خب رنج قیمتش الان از 2 میلیون و 500 داره تا در واقع 20 میلیون تومان. از 2,500 تا 20 میلیون. کالاش خب کارهای خاصیه. اکثر طراحا دیزاینرها کاراشون داره استفاده میکنن. مثلا اونایی که خیلی گرونه رو میشه من بگیم میخوام کدوم از تفاوتاش چیه؟ خب جنس شیشه هاشه، کریستالشه. بله. اینا خب همه تاثیرگذاره. درست. این چقدر قیمتش؟ این کار قیمتش 5 میلیون تومان. 5 تومن. مرسی. اینا چی؟ اینا سنگه؟ اینا سنگیه بله. مرسی. اینا چی؟ اینا هم فرنگی‌های برند چیلو هستش. چیلو ایتالیاست. والهنگ دیگه قیمتش چنده؟ کار پوسماری و کروکودیلیه. این استره ایتالیاست. اینا شرکت زیگما در کنار کاراش در واقع داره. درست. جالبه. این هم کاسه روشوییه؟ بله این کاسه که به دیوار وصل میشه. حالت آبشاری آب داخلش در واقع سرریز میشه. تخلیه‌اش هم از همینجا میره وسط و داخل چیز هدایت میشه.